نماز جمعه و تجمعات روز جمعه در استانهای بپا خواسته عراق. شرکت توده مردم در نماز وحدت رمادی به رغم آتشباری نیروهای مالکی. درگیری های عشایر با نظامیان مالکی. به رغم آتشباری های نظامیان مالکی، نماز و تجمعات روز جمعه در استانهای بپا خواسته عراق برگزار شد. به رغم آنکه شهرهای فلوجه و رمادی هدف آتشباری کور نیروهای مالکی قرار داشتند، توده مردم رمادی در نماز جمعه این شهر شرکت کردند. خبرگزاری المدا خبر داد خطیب رمادی در نماز جمعه این شهر گفت مالکی فردی خبیث است که معنی حق و انسانیت را نمی فهمد و به شیوه های جنایتکارانه آب را علیه مردم به کار می گیرد و مناطق سنی را تهدید به غرق کردن می کند. خطیب جمعه رمادی افسود مالکی و ارتش او اقدام به بستن سد حدیثه در غرب الانبار و الورار در رمادی برای مدت 3 ماه و بستن سد زوبه کردند، ولی طی چند روز گذشته دریچه های سدها را با تمام ظرفیت آن باز کردند تا مناطق سنی نشین را در کمربندی بغداد غرق کنند. اطراف فلوجه را با آب محاصره کردند و به انقلابیون عشایر اتهامات باطل نسبت می دهند که آنها سدها را بستند. خطیب رمادی گفت بر اثر بالا آمدن آب رودخانه فرات در فلوجه، سقلاویه، الازرکیه و منطقه الصحوه و ابو غریب و النصر و شام و مناطق دیگری در اطراف فلوجه در غرقاب فرو رفته است. همزمان با برگزاری نماز در رمادی، به گزارش تلویزیون التغییر، یکی از مقرهای نظامیان مالکی در شمال رمادی با موشک‌های کاتیوشا مورد تهاجم قرار گرفت. سپهبد ستاد صلاح الدین الدلیمی، عضو شورای نظامی از الانبار، به تلویزیون رافدین گفت نیروهای عشایر در محور حامدیه علیه نظامیان مالکی و مزدوران محلی همدست مالکی پیشروی داشتند. آنها 1 تانک و 1 نفربر و 4 حامل را منهدم کردند و 35 نفر از نظامیان مالکی و مزدوران محلی نیز کشته و زخمی شدند. همچنین مقر تیپ 8 نظامیان مالکی در رمادی موشکباران شد. در این حمله 4 حامر متعلق به نظامیان مالکی منهدم شد. عبدالقادر النائل، سخنگوی متحسنین رمادی، طی گفتگوی با تلویزیون رافدین مالکی را قده سرطانی در عراق نامید و گفت بدون بریدن و جراحی این قده سرطانی که عراق را فرا گرفته نمیتوان عراق را بازسازی کرد. دولت مالکی میخواهد عراق را به آتش بکشد. وی افسود ما در میدانهای تحسن گفتیم مالکی برای کشتار شیعه و سنی در یک جنگ فرقه گرایانه طراحی میکند، اما با شکست مواجه شد. مالکی وقتی عربستان را به دخالت متهم میکند میخواهد دخالت رژیم ایران را توجیه کند.